این مفاهیم وحدت بخش و تعالیم متعالی و الهام بخش، انسان ساز، جامعه ساز، تمدن ساز برای جوامع بشری هرگز نمی سوزد، ابدی است. تا زمین زمین است و زمان زمان باقی است. آتش توهین و تحریف حریف حقیقت نخواهد شد. آقای رئیس، اسلام ستیزی و آپارتاید فرهنگی در صورتهای مختلف خود از جمله سوزاندن کتاب مقدس قرآن تا منع حجاب در مدارس و دهها تبعیض شرم‌آور دیگر شایسته پیشرفت‌های انسان معاصر نیست. پشت پرده این نفرت پراکنی‌ها طراحی بزرگتری وجود دارد و تقلیل آن به مقوله آزادی بیان گمراه کننده است.